سلام، خوش آمدید به قسمت پنجمه. انقدر رکورد نکردم جو بابا، به خدا من خودم هم فکر میکنم رکورد نکردم، در حالی که 3-4 روز پیش یه قسمت جورنی گذاشتم. اونجوری نگام نکن، اونجوری میگم نگام نکن. قسمت پنجمه، این ویدیو قسمت پنجمه. امروز سورپرایز خیلی به شدت خفن هم دارم. امروز قرار قرعه کشی داشته باشیم. شاید تو ذهنتون فکر کنید فیفا 22 میخوام مثلا قرعه کشی کنم یا نمیدونم مثلا یه چیز با ارزش علاوه مادی قرعه کشی کنم، ولی یه چیز معنوی میخوام امروز قرعه کشی کنم. یه چیزی که شما میتونید مدت ها از من داشته باشید و وقتی ببینیدش یاد من بیفتید. میخوام امضای مخصوصا من روش براتون بزنم. یه دستمال که قضیه بیتام هم براتون آماده کردم که برای کسایی که زیر این ویدیو کامنت بزنن جایزه رو یه بار شما ببینید و من بعد بگم چه جوری شرکت کنید. این برعکس گرفتم. یه دستمال کاغذی بیتا میخوام بهتون جایزه بدم به طرفداران پروپاگورس جورنی که هر موقع این دستمال کاغذی رو میبینید یاد سری برنامه‌های جورنی سمسنو بیفتید. حالا چجوری توی قرعه کشی شرکت کنیم؟ این خیلی آسون، یعنی شما میری داخل کامنت ها یه کامنت میذاری، در نظرتو در مورد ویدیو میگی و زیرش هم آیدی اینستاگرامت رو میذاری. شرایط شرکت توی قرعه کشی اینه که فقط کامنت بذاری و آیدی اینستاگرامت باشه و با همون اکانت اینستاگرامی که آیدیشو گذاشتی منم فالو داشته باشی. یعنی که برندشی من برام ببینم منو فالو نداری، اینو میدم یکی دیگه. از اینا میتونیم هر پورت جورنی دونه براتون قرعه کشی کنم و امضامو میتونم این گوشه براتون بزنم. حالا همچین میگه انگار رونالدو بیخیال دیگه. چه خبر دوستان؟ خیلی دوستتون دارم. ساعت فکر کنم ساعت 12 12 و نیم نصف شبه که من دارم الان میگم چرا الان داری ویدیو میگیری داداش؟ روز ازت گرفتن میای شب ویدیو میگیریم؟ شاید نمیدونم. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیوتون نره حتما ویدیو رو لایک کنید، نشون بدید جورنی وحشیه، آمار جورنی وحشیه تمام. بعدش کامنت بذارید قرعه کشی یادتون نره و اگه ساب نکردید ساب کنید. کلی ویدیو خفن داریم. برو بریم برای جورنی. برو بریم، برو بریم، اوه برو بریم، برو بریم، اوه بیا برو، بیا برو. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن. خوش اومدید به استخر داخل خونه من. من اگر تو این ویدیو خیلی داد نمیزنم چون که دیر وقته، ولی سعی میکنم سمسنو ببین. من ساکتم هم پر انرژی، یعنی من همینجوری وحشیانه میخوام امروز ویدیو رو ببریم جلو. ببین آقا، من میخوام برم الان کاستوم کنم، لباسمو میخوام عوض کنم. اون سری گفتم تو ظاهر نمیبینم، ولی مثل اینکه ظاهر تو ظاهر خوب بودنم چیز بدی نیست. واسه همسترو میخواد امروز ظاهرشو عوض بکنه. لباس خوشم نمیاد، خدا ببین اصلا سلیقه من هیچ کدوم از اینا نیست، ولی خب دیگه چون میخوام ببینم این چون فوتبالیستم اینو میپوشم. یعنی خود نه، ول کن تیشرت نه، یه چیز از این بذار هودی بپوشیم. هودی جدیدم آزاد کردیم و هودی ارتشی هم داریم. اوه اوه اینو من هستم، این مدل جالبی داره. شلوارم، شلوار وقتی تیره اینو میتونیم بپوشیم. سفیدرم آزاد کردیم بچه جانم، نه ولی سفید نمیشم، میتونیم مشکیه. جانم آقا خوراک شد، برو بریم اصلا تیپو بین. یه دونه هیر استایل مومون جان این شکلی شد داداش، خیلی خنده دار شدی. آنت خدایی بهت موی بلند نمیاد، شبیه سگ شده قیافت. ول کن آقا بی خیال، اینو من این که یازاد پول رو درارم اینا رو ول کن. تتومتو هم که یه دون برای اینجا دست راستمون اومده که من اصلا تتومتو گفتم، حتی الان هر چی زدم همونه. لباس آجی چقدر زشت شد موهای آنتر، یه دست بازی میکنم. به نظرتون در واقع جالبه یا اینکه عوضش کنم؟ استوک من کلا از استوک سبز و زرد خیلی خوشم میاد و اینو میتونیم بپوشیم. جفتشو داره، هم سبز هم یه جوره فسفوری. اینمون هم میتونیم بدیم بالا یا میتونیم پایین باشه. بذار این سری بدیمش بالا، بقیه چیزا اوکیه. بازی بعدمون بچه با تیم سالت لیک که بازی برگشتمونه، بازی رفت و با گل فکر کنم خودم یکیچ بردیم، ببریم میریم فینال. یعنی با برنده بازی دی سی و نیویورک نمیدونم چی میریم، نیویورک رد بولز بیشتر میخوره، نیویورک فلان. آهان اون تیمی که توش تیری آنری بازی کرد با اونا میریم. امروز تمرین داریم دوستان که میخوام این تمرین رو انجام بدم، چون که از ابجکتیوامون این بودش که تمرین انجام بده و من امروز میخوام تمرین انجام بدم. حالا البته مهدی میتونه هایلایتش رو براتون بذاره این پارت، همینجوری تمرین هم داشته باشیم. حالا بدک یعنی تمرین میزنه هانتر اونجا توپو میزنه. من باشگاه فوتسال که میرفتم بچا از این تمرینا بدم میومد. فکر کنم هر کی باشگاه فوتبال رفته بعدش میومد از اینا، چون همه میومدن ثبت نام میکردن که فوتبال بازی کنن. یا من دارم من اشتباه میزدم؟ من مریض بودم. خب داداش
کلاس فوتبال ثبت نام کرده بودی میرفتی سر کوچه فوتبال میزدی، خب مریض بودی باشگاه پول میدادی بری که فوتبال بازی کنی، خب بعد فوتبال وقتی تو باشگاه فوتبال ثبت نام میکنی باید فوتبالت قوی ترش تمرینت بدن، ولی من خیلی انیتم چی میگی داداش بی خیال. آقا ما تمرینمون رو انجام دادیم جفتشو A گرفتیم خیلی هم اوکی بود، من فقط برم ببینم اون ابجکتیومون انجام شد یا نه یا اینکه انجام نشد، چون امکان داره انجام نشه، مثلا یه تایم خاصی از ما میخواسته که تمرین رو اسکیپ نکنیم و امیدوارم آهان یکی آن باید بله اینا نمیده دیگه، به مشکلی هم نداره ابجکتیو چیز مهمی هم نبود. بازی بعدیم با سالت لیک بازی بچا سختیه کلا، این بازی گفتم بازی سختی، هانتر با اورال 80 رسیده و مارک اودگن امروز برامون نوشته که میگه صدای برد میاد از گالکسی و هانتر میتونه بهتر کنه همچین چیزی، یه چیز دیگه نوشته بود من حالا منظورشو کامل رسوندم بهتون. هانتر موات خدایی خیلی یه حس عجیبی بهت نمیاد جدی، هانتر نزن این مدل مو، خندم گرفت خدایی نمیاد بهت هانتر، از دور جالبه ولی نزدیک ببینمت حالا بد شد. دوباره سمسون بعد از مدت ها اومده گیم پلی فیفا 18 رو بازی کنه و 100% امکان داره که به مشکلاتی سمسون رو بر بخوره. مثل اینکه باید جدیش کنم، نه باست مثل اینکه باید جدیش کنم، کدوم حیوانی به ما گل زد؟ ساوارینو تو خوابش هم نمیبینه به تیم الکساندر گل بزنه. زاردس یه جوری بازی کن انگار دلت گرفته. آخه این مدل پاس دادن بیشور کفری میکنی منو، انو ده دقیقه بازی نگذشته حیوان بیزاد، دو نفری ما اونجا آخه پاس میدن اونجا، آقا من به من گفتید زب در بزن بهت پاس میده، من اصلا نخوام بهم پاس بده کیو بعد چی باید بزنم؟ اشلیکور الان اشلیکور من از تو توپ خواستم ندادی بهم، دادی به اون یکی مریضی. اینا بچه ها دست به یکی کردن برینن تو آمار من تو الی الکسی نگاه کن، خب بی شرف تو اگه اونجا مغزت برسه پاس بدی به من که الان اینقدر نباید اینجا بدویی، نمیفهمه اینو نگاه کن، تیمو نگاه، گوسفند یه مش اسکلو نگاه کن. برو بیرون از تیم، گم شو بیرون، قیافه رو نگاه، فقط به فکر معاشه، دو دقیقه تمرین نمیشینه بکنه که تو بازی به این حساسی تیمش که شقبا این شوتا نزنه، شرف نداره دیگه این هانتر. بازی تو زمین ما که نیست الان، آها تو زمین سالت لیک، ما تو زمین خودمون ما یه دونه تو زمین خودشون بهشون بزنیم کار تمامه، اونا تو زمین ما نتونستن یه دونه بزنن تموم میکنیم کار. چرا اینجوری بازی میکنی؟ موهاشو زده تعادلش به هم ریخته. یه دونه توپ. یه دونه توپ. هانتر خودش هم پشماش ریخت چی جوری اونجا رفت. و گل اول تیمه الی گالکسی به اسم هانتر ثبت میشه. تمام. یه بار دیگه ببینیم. هانتر اونجا یه پاس داد. هشمای همه اونجا فر خورد. تعویض میشه هانتر با مکیرنی. هانتر زهرشو پاچید، سیمولیت میکنیم و باید رفته باشیم مرحله بعد قاعدتا، چون ما خوب من خوب بازی کردم. بله یکی یک شد و ما سقوط کردیم مرحله بعد چون بازی رفت و یکیچ برده بودیم. اینجا میخوام به در واقع قدرت بدنیم اضافه بکنم و خیلی هم خوب و ادوانس رو میزنیم، قدرت بدنیمو بردم بالا و بسیار عالی. ببینیم فینال با کی خوردیم، خیلی دوست دارم بدونم فینال با کی خوردیم و فینال با دی سی یونایتد داریم و فکر کنم تک بازیه بچه‌ها، بسیار هم زیبا. تتو جدید برامون اومده اونجوری که دارم میبینم، یه دونه سمت راستمون اومده که اجده ها رو میتونیم بذاریم، نه همون اون یکی که کل دستامو میگیره خوبه، یه چیزی هم بیار اینور کل دستامو بگیره جالب بیشه. بی خیال آقا برو بریم واسه قسمت بعدی. اوه اوه آقا زنگ در رو زدن، هیچی نگو زنگ در رو زدن، چه تاریکی هم از سانتر جاداش چیکا میکردی خونه تاریک بودش. اوه باباش اومد، اوه از بابا شاکی سر ماجرای خواهرش، میگه فقط نیاز داشتم که تو رو ببینم، تو باید به من گوش کنی 10 دقیقه، ده میگه 10 دقیقه بهم گوش کن و بعد اگه بگی از زندگیم برو بیرون به تصمیمت احترام میذارم. میگه وقتی 10 سالت بوده تا با مادر دعوام شد اونجا رو داره میگه.
جالب شد. آ من کلیت صحبت ها رو بگم. پدرش گفتش که من و مادرت با هم خیلی مشکل داشتیم، اونو بی خیال و اینا، و یه جوری بهش گفتش که با خواهرت مهربون باش، تو پدر بزرگت و مادرت تو داری و خیلی همه چی اوکیه، ولی اون هیچ کسو نداره و باید باش اوکی باشی. همچین چیزی بود. پدرم اومده بود که مثلا در واقع یه کاری کنه که پسرش نمیدونم اون کدورت ها رو بذاره کنار و اینا، ولی خب اتفاق خاصی نیفتاد دیگه. در مورد همین اتفاقاتی که با مادرش مشکل داشت و اینکه با خواهرش اوکی باشه بیشتر صحبت نکرد. خب بچه‌ها بریم واسه فینال، و الان ما تو رخکنیم و دیگه بازی فیناله. حساس ترین بازی که ما داریم دیگه کلا تو ام ال اس و اینجا داشتیم همین بازی، بیشتر نیست. و Everyone in this room already knows what's at stake here today. It's a cup final. تمام کسایی که اینجا هستن میدونن امروز چه روزیه. همون ذره همیشه‌ای که میزنه و به بازیکنام میخواد روحیه بده که برید بهتر کنید، دقیقاً همون بود. و اسکیپش میکنه سمسونو که این انیمیشن ها رو دیگه بچه‌ها نبینن. ابجکتیو 5 تا گل زدیم و بعد ام ال اس کاپ هم ببریم این بازی رو، ببینیم چه اتفاقی میفته. میگه این یه شانسه که تو بشی یه قهرمان. من میگم برنامه همینه. من یه ذره حالته میگه تو خیلی خوبی هانتر، ولی خب زاردس نیستی، مثلا داره سیس میاد که من بهترینم و اینا. اسکول کجا میری؟ همه وایستادن. این کار زاردس هم آدم اسکولیه که حالا اینجا یه فازی بهش دادن، جو گرفتش. دوستان زیاد جدیش نگیرید. به نام خداوند بخشنده مهربان، سری مسابقات MLS برگزار میشه و آجی پشمام ریخته از موقعی که مدل موی پشمام آقا جدیش کن. زاردس اسکولتر از تو اگه دیده بودم به خدا به زبون میابردم. یعنی من تو لیگ جزیره اون اشنایدرلین و این بازیکنهایی که بودن هیچ کدوم انقدر منو به زج نفرستادن که تو منو فرستادی. دنی ویلیامز هم باز شرف داشت دوتا کار میکرد تو نیوکاسل. خودش همینه دیگه، همینه. این زاردس اینجوری میکنه، باید انتظار دارم ما مثلا بگیم بخنیم. نه نه نه، این پسر کارشو بد بلده، این پسر کارشو بد بلده. اصلا هیچی نگو، یه فرصت به من دادن. نگاه یه فرصت داد. داداشم دو سانتوس یه دونه پاچپ خوشگل. آقا حمید تو گل اصلا هیچی دیگه نگفت. برو ببینم. خب آقا ما رو آورد اینجا به اون بگه که چیکار کن. گفته دو تا پاس گل بده. بابا تیمتو ناموسن نگاه کن بعد از این درخواستو بکن. مگه بازی مثلا داداش لیگ برتره که مثلا ما جلوی تیم اسکول مسکول افتادیم 4-5 تا بهشون بزنیم که دوتا پاس گلش هم من بدم؟ داداش به بازیکنات پاس میدی میزنن تو در دیوار، بعد من از من انتظار معجزه داری؟ خطا هم نیست. سن الکساندر اونجا نیفت. سن الکساندر تو زمین نیست که اون توپ خطا باشه. تو پایان بازی به صدا در میاد و میره بازی به نمیدونم وقت اضافه یا پنالتی و میره به وقت اضافه و بابا دو سانتوس بزن دیگه جون مادرت، اذیتمون نکن. تو پایان دونیمه هم خوردم، میریم به وقت اضافه و پنالتی اولو سم اسنو میزنه. همیشه راست میزد، این سری چپ پر میکنه. Thank you. من فقط سکوت میکنم چون واقعا تیم اسکولی بازی کرد، یعنی اصلا بازی نکرد. چرا اینجوری هن حاجی؟ انگار خود بازی هم با ما لجه حاجی. پشمام ریخته چون اصلا تیممون هم درست بازی نمی کرد. داره چپ رو نگاه میکنه دیگه، گلر اسکولمون رو نگاه کن. میاد عقب، اومده بیرون محوط جریمه. مردی که الاغ اصلا جون نگاه کردنشو ندارم. اینو بگیر جون مادر. این نگاه اسکول این. Sure.
دیگه تیم اسکولی بازی میکنه، من دیگه کاری از دستم بر نمیاد و اینم از مدل کار. But learn from it. Remember this feeling. یه نکته ای که بگم اینه که من کلن اینجوری نیستم الان این اتفاق افتاده برم الان کلوز اپ کنم برم بخوام ببرم، متوجه میشی چی میگم؟ بردنش هم که صحنه‌های شادی به جای این صحنه‌ها نشون میداد دیگه، و همین اتفاقاتی که داره واقعا میفته رو نشون میدم، چون لحظات واقعی یه بازیکن فوتباله، لحظات ناراحت کننده و شاد کننده داره. حالا ببینیم چی جوریه در هر صورت. آه نه دیگه فکرم تموم شد، میگه این آخریشه و دیگه داره میره از آمریکا. خواهرش هم که دارید میبینید میگه اینجا موزه است، میگه نه این در واقع توپیه که پدر بزرگمون هتریک کرد و اینا. آها میگه توپیه که صدومین گل پدر بزرگم با این توپ زده شده توی فوریه سال 1969، با پای چپش یه والی خوشگل زده واسه کاونتری سیتی، تیم کاونتری سیتی. میگه بیا برای تو، برات شانس میاره. اونی که اون حرومزاده های انگوش میزدن بهشو داد به خواهرش. و تو میگه میخوای واقعا بری؟ میگه میخوام برگردم دیگه. میگه الکس دمت گرم. و دیگه داره میره الکس دیگه. میگه شما هانترید، هیچ وقت اینو فراموش نکنید، این زرای همیشگی. و عصبی شدم واقعا، خیلی مزخرف باختیم. برگشتیم منچستر بریم ببینیم چه خبر آجی. مارتین تایلر داره گزارش میکنه و برگشته دوباره به خونه قدیمی خودشون توی انگلیس، یعنی همون منچستر. داره میشید بازی رو نگاه میکنه، ببین از عرش به فرش که میگن همینه ها، یه تایمی خودت بازی میکردی حالا اینجا داری با توپ فوتبال و کنترل بازی رو میبینی. رفیقش اومد دوباره، دنی ویلیامز. یه باورم نمیشه که دارم اینو میگم، ولی تو رو دارم الان میبینم. یه نکته که بهش گفت، الکساندر اومده و نشسته جلو تلویزیون داره همون چیزی که من گفتم و بهش گفت. یه نکته بگم، من اینجاش استوب بزنم، گفتش که اونا در واقع منو جایگزینت الکس، در واقع دنی ویلیام جایگزین الکساندر تو یونایتد شد، مثلا از نیوکاسل خریدنش آوردنش منچستر یونایتد که جایگزین الکساندر بشه، یه بازیکن همسنن دیگه. و آره دیگه با هم رفتن تو آکادمی، حالا نهایتش یه سال اختلاف دیگه داشته باشن. و این میگه که مثلا اونا فکر کردن که من جایگزین تو هم و اینا، اینم اونچنان کار خفنی نکرده و در واقع آنتر هم میگه تمام ذهنیت تو بذار، تلاش تو بکن و میتونی انجامش بدی. اوه بچه، با دنی ویلیامز رفتیم زمین تمرین، تمرین پشمام زمین تمرین رو که خوب اومدم آجی، یکیش افتادیم جلو، نمیذارم گل بزنی دنی ویلیامز. من میدونی چی میگن، دنی ویلیامز واقعا اسکله، یعنی من میشنوم خیلی خوبه این دنی، دروازه خالی رو زد بیرون، اینو نزنه بیرون سلام. چی اسکله این دنی ویلیامز؟ یا آقا دنی ویلیامز خونه اینا چتر انداخته، داره سریال میبینه سر زوری، داره سوسیس میزنه و البته صبح فکر کنم. میگه به نظرت زود نیست یه ذره اومدی اینجا گلبازی داری در میاری؟ مثلا خواب بودین الان؟ میگه پدر بزرگم اینجوری صدا نکنه، من برای چی داشت صدا میکرد، ولی میگه که ذره احترام بذار. اوه مایکل اومد. اوه و میگه چند تا کار بیزینسی دارم، میگه من دارم تلویزیون میبینم. میگه صبونا آماده است، میگه من برای میزنه تخمه مرغ یه ذره دیگه بریزم بیام، باز دوباره میام اسکول بازی در میارم. میگه من خیلی پشمام ریخته. میگه یه سری پیشنهاد خفن از اروپا داری، باید ببینیم چی جوری هست و بررسیشون بکنیم.
اوه میگه اینا یه چیز دیگه مثل رئال مادریده که سرمون کلا رفت. میگه اینا نه اینجوری نیست، تیم هنوز ناراحت هم موضوع اعصابش خورده که ریده شد به کریرش و توی یونایتد این اتفاقات میگه آتلتیکو پی اس جی بایرن. اون موقع دیگو سیمونه هنوز هست، کارلو آنجلوتی برای بایرن بود که یه ذره فکر کنم یادم اومد. بچه 2018 کارلو آنجلوتی یه ذره بیشتر تو بایرن نبود، بعد جدا شد، یعنی اخراجش، یعنی نمیدونم استفاده داد یا اخراجش کردن. اون موقع هم سرمربی پاریس اونای امری بود. نکته که دارم، من خودم رئالی ام و یعنی اصل طرفدار بودن تیمم یه جوری رئالیه دیگه. چی گفتم؟ خود الکساندر هم رئال دوست داره و قرار بود بره رئال که اون اتفاقات پیش اومد. پس آتلتیکو مادرید کلا میذاریم کنار، یعنی اصلا کاری با آتلتیکو نداره. پاریس سن ژرمن هم که اصلا تیمش سال 1970 به وجود اومده، سرجم الان 2021 میشه 51 سال کلا بیشتر نیستش که به وجود اومده و من دوستان برم به یه باشگاه دیگه، یعنی هیچ باشگاهی جز بایر مونیخ نمیمونه. به نظرم تیم خیلی اوکی هم هست. بایر مونیخ یکی از باثبات ترین تیم های این مثلا نمیدونم دهه های اصلا تو بوندسلیگا همیشه حرف اولو زده، توی لیگ قهرمانان اروپا هم یعنی فکر کنم 70% اوقات تیمی بوده که مدعی بوده و اوکی بوده و خیلی هم تیم روالی داشته، مدیریت بسیار خفنی داشته و بایر مونیخ رو انتخاب می‌کنیم. میگه تصمیم گرفته شد. میگه دمت گرم مایکل. مایکل واقعا آدم خوبی بود. میگه این فقط شروعشه. میگم جریان از چه قراره. این از چپتر 4مون بود که دو تاشو نتونستیم انجام بدیم، یکیشو بیشتر انجام ندادیم و دوباره ما رو میخواد بکشونه به التیمیت تیم. باز هم کور خوندی، نمیرم التیمیت تیم و ادامه جورنی رو میخوام برم. میریم واسه چپتر 5م. خوش اومدید به خونه سم اسمو در مونیخ. بسیار هم عالی، ما اومدیم مونیخ یه تیپ جدید نزنیم. جالب شد سم اسمو اصلا یه وضعی داره که نگو. بوندسلیگا الان یعنی در واقع بایرن سومه بچه‌ها، دورتموند و لایپزیگ جلوترن. ما گفتیم مثلا اینجا خبریه، نیم فصل الان، یعنی نیم فصل و ما باید بریم ببینیم چی جوریه، ببینیم چی میشه الان و ناک بک. You'll be fine. I don't know anyone out here. You sure about that? Alex. Oh. Dino. هشمام این یارو کی بود؟ این فکر کنم همونی بودش که توی چیز بود. آره این چیز نیوکاسل بود، این مدیر نیوکاسل بود. میگه همه منتظر تو هم واسه کنفرانس و منیجر، همه منتظر تو که ببینن تو میخوای چی بگی اونجا. بریم ببینیم جریان از چه قراره. اوه حاجی کارلو آنجلوتی رو نگاه نگاه، کفریه کارلو آنجلوتی. برو بریم. میگم مرسی از اینکه امروز اومدید اینجا و ما خیلی خوشحالیم که الکس به تیم ما پیوست. من میخوایم الان ازش میتونید چند تا سوال بپرسید. اونم میگه بله. We have all heard the reports that you had a number of offers to move back to Europe. What made you decide to join? میگه برای چی تصمیم گرفتی بیای بایر مونیخ؟ تو کلی پیشنهاد مختلف دیگه داشتی. من میخوام یه جواب سنگین بدم، بگم بهترین بازیکن‌ها برای بهترین تیم‌ها بازی می‌کنن. یعنی هم خودمون رو خفن جلوه دادیم هم تیممون رو. کارلو آنجلوتی یه چیزی تو چشاش هست داره میگه گوه نخورده. باشه داداش آروم باش. میگه تو فقط 18 سالته، چجوری میتونی هندل کنی اینکه مثلا اومدی الان بایر مونیخ باشگاه به این بزرگی و انقدر سنگین همه چیز؟ منم میگم این یه بخشی از در واقع زندگی یا برنامه یه فوتبالیسته که اینا رو بتونه هندل کنه، یه چیزی تو این مایه ها. گفت دیس لویالتی یعنی یه باشگاهی که وفادار نیست، یعنی میگه تو یه بازیکنی هستی که کلا به باشگاه یعنی یونایتد یا حالا باشگاهی که هستی وفادار نیستی و هی از این باشگاه میری اون باشگاه، در حالی که اینجوری نیست. اتفاقاتی که حالا رقم خوردی باعث این اتفاقات شد. بسیار زیبا فکر کنم گفتم صحبتم رو. در مونیخ سپری میکنیم و بازی بعدیم با هوفنهایمه. یه مچ اینجا میخوایم بزنیم. استی هم بازیمون داده، میریم برای بازی. خامس هم اون موقع بوده، چه عجب تیمی بود اون موقع. اینجا دیگه فکر نکنم اسکل باشن و خودم دارم اینجا اگه بخوام اسکل بازی درانم خودم در میارم. یه دونه تو دونه ضربه آنتر اولین گلشو میزنه، میره تو بین کنار زمین و آرین روبن هم میاد اونجا. ببینید چی جوری کار کرد و آنتر توپ آورد اینجا، یه ضربه خوشگل زد به تو و آنتر کچل هم کرده و نشون داره میده که چی کار داره میکنه. ویدال و ریبری و روبن و آلابا و اینا همه اون موقع چقدر عوض شد در 2018 تا الان.
ریبری و روبن که جدا شدن، آلابا هم که الان رئال، تییاگو هم که لیورپول، ویدال هم که فکر کنم نمیدونم، ویدال هنوز اینتر باید باشه دیگه قاعدتا، نمیدونم با 100%. خامس هم که رفت الریان، ضربه یه خوشگل، نه واسا و ببینیم یه بار دیگه این موقعیت رو. ضربه به شدت بسیار زیبا. دوستان شرمنده من داد نمیزنم، چون الان فکرم دیگه ساعت 1:30 هم رد شده و من نمیتونم داد و بیداد بکنم، ولی سعی کردم براتون گلای زیبایی بزنم. آقا کارلو آنجلوتی ما رو خواست ببینیم چی بهمون میگه. میگه آقا ما همه کارهای کارلو آنجلوتی رو انجام میدیم. کارلو گفت فورو سر پستت زرد اضافی دارم میزنم، کارتو بکن. نه واس جونم گل، جونم پاس آقا ویدال. نگاه کن آقا اینجا یه دونه، اینجا نه خوب بود، خوب بلده کار بود. برو ببینم سوت پایان بازی به صدا در میاد. آقا دمتون گرم که این ویدیو رو دیدید و دیدیم که تونستیم برگردیم اروپا، از اروپا برامون پیشنهاد اومد و میشه ساکت چی من صحبت هم بکنم آقای گزارشگر. بله آمارمون هم که میبینید نمره 9 و 4 همه کارا رو انجام دادیم. منتظر قسمت بعدی باشی، داخل قسمت بعدی میریم که بهتر کنیم. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر من یه جایی خیلی آروم صحبت کردم چون میخواستم این ویدیو رو به امروز برسونم، دیر وقت شد رکورد ویدیو، ولی خب امیدوارم لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم، خدا نگهدار.